سلام عرض میکنم خدمت تمامی دوستان. امیدوارم که حالتون خوب باشه. نسل اول BMW سری 5 رو ملاحظه میکنید با کد اتاق E12 که بین سالهای 1972 تا 1981 روی خط تولید بوده. البته بعضی از کشورها هم تا مدلیر 1984 E12 تولید شده براشون، حتی با داشبورد و اینتریور E28. نسخه M5 نداره این خودرو، البته M535 هست که M5 تلقی میشه ولی به صورت رسمی معرفی نشد و اولین ورژن M5 روی E28 بود. این خودرو رینگ های آلپینا داره، طراحی اینتریورش کاستومایزیشن روش صورت گرفته و رنگ های فابریک نیست. طراحش پال براک دوست داشتنی هست. البته آقای مارچلو گاندینی هم مشارکت داشته. این یه خودرو سدان خانوادگی هست، فضای بسیار زیاد، صندوق عقب، 70 لیتر گنجایش باک بنزین، حدود 380 لیتر گنجایش اگه اشتباه نکنم باک عقبش هست.